عرض درود و سلام و احترام خدمت یکایک شما بینندگان گرامی و سروران عزیزم. خوشحالم که دوباره این فرصت فراهم و مهیا شد در خدمت شما باشم با جلسه دوم یا برنامه دوم پیرامون مفهوم دوکسا. در واقع ما این مفهوم رو برگزیدیم از اندیشه های آقای رولند بارت برای اینکه نشان بدیم چگونه در جهان امروز اسطوره سازی رخ میده و فریب افکار عمومی هم صورت میگیره. در نوبت پیشین من سعی کردم به عنوان مدخل و مقدمه بحث مثالهایی رو ذکر بکنم که چگونه برخی از این باورهایی که ما داریم و اون رو بدیهی و طبیعی و واقعیت و حقیقت میدونیم بر ساخته های ایدئولوژی یا اندیشه های دینی است. و سعی کردیم نشان بدیم یک تعریفی از دوکسا که مفهوم او اساساً از یونان باستان به معنای افکار عمومی بود، باور رایج بود، پندار اکثر جامعه بود و دوکسا به معنای همین باور عمومی است که به نحوی توسط ایدئولوژی طبیعی نشان داده میشه، بدیهی نشان داده میشه و در نتیجه راه نقد و پرسشگری در مورد اون بسته میشه. یعنی وقتی شما با دوکسا روبرو هستید، اگر کسی پرسشی مطرح بکنه که این درک و پندار عمومی شما خطا و غلطه، بلافاصله با واکنش‌های اکثریت جامعه روبرو میشه که من نمونه‌هاش رو در جلسه اول عرض کردم، امروز و آینده هم عرض خواهم کرد. حالا امیدوارم بحثمون امروز تمام بشه، ولی بعید میدونم، چون هم مفهوم بسیار مهمی است و هم جامعه ما به خصوص با اون درگیره و شناخت اون به ما کمک میکنه فریب نخوریم. در واقع عرض کردم در نوبت گذشته تمام سعی من در طول این سالها این بوده که سعی کنیم برنامه‌هایی رو بسازیم که اون ساختار ذهنی ما رو که به راحتی داره فریب میخوره از جانب دین، از جانب ایدئولوژی، سیاسیون، نخبگان، به ظاهر متخصصان، رسانه ها، یک بار ما بتوانیم این مفاهیم رو مورد پرسش قرار بدیم، مورد نقد قرار بدیم. و اگر ساختار ذهنی ما متعبدانه باشه، از اون تفکر تحلیلی، نقادانه و پرسشگرانه تهی باشه، هر کسی، هر ایدئولوژی، هر باور مذهبی میتونه برای ما دوکسا بسازه و ما با اون دوکساها زندگی میکنیم. اونها رو میپذیریم و در نتیجه در درون اون فرایند قرار میگیریم. آقای رولند بارت وقتی در مورد اسطوره در عصر مدرن داره صحبت میکنه، به سراغ مفاهیمی میره که خیلی اهمیت دارن. به عنوان مثال، شما وقتی امروز یک خانواده مطلوب از جانب یک ایدئولوژی به شما معرفی میشه، مثلا شما اسلام رو در نظر بگیرید، در اسلام به واسطه اون اندیشه های دینی و تبلیغاتی که بعداً در موردش صورت گرفت، عللنگاری ها و اندیشه های کلامی و غیر کلامی و فقهی و روایی و تفسیری، میگن زن صالح، زن با تقوا کسی است که در درون خانه هاش باشه، با فرزند آوری و تربیت فرزند کار خودش رو پی بگیره و در خدمت شوهر باشه. شوهر اگر خواست، این بانو باید در خدمت او باشه، حتی بر پالان شتر. این تعابیری هم هست که اینا به کار میبرن. خب این زن از طریق ایدئولوژی و باور اسلامی تبدیل میشه به زن مطلوب. حالا شما میایید این نسبت زن مسلمان رو زیر سوال میبرید که این زن در یک چنین موقعیتی تبدیل میشه به جنس دوم، مورد تبعیض قرار میگیره، حقوقش کمتر از مرده. اما باور یک مسلمان چون این رو بدیهی میدونه
یعنی میگه زن همینه، خدا اینطوری آفریده، طبیعت زن همینه، بنابراین مرد بر او سلطه داره، قیمومیت داره. دیدید دیگه، بدیهی پنداری در درون جامعه اسلامی همینجوری صورت گرفته که زن ناقص العقله، زن ضعیفه، نحیفه. دیدید دیگه، ضعیفه، ریحانه، این تعابیری که به کار میبرن نشانه ضعفه. خب وقتی زن ناقص العقل شد، احساساتش به نحوی است که فریب میخوره، قدرت مدیریت نداره، نیازمند حفاظت و حراسته، طبیعیه که سرپرستی خانه و خانواده که دیگه به اون نمیشه داد، چون او مستعد بیخردی است، چون او مستعد فریب خوردنه، او مستعد رفتار احساسی است. و شما نمیتونید کیان خانواده رو به دست یک چنین زنی بدید. و بعد این که دوکسا شد، یعنی تبدیل شد به پندار عمومی، حتی بانوان ما هم میپذیرن. ما کم نداریم بانوان عزیز مسلمانی که خودشون رو همینجوری در نظر گرفتن، میگن بله ما ضعیفیم دیگه، خدا فرموده که ما ضعیف، خدا فرموده که زن چنین وضعیتی داره، مرد باید بر او تصمیم بگیره. این تبدیل میشه به دوکسا. در حالی که اگر نگاه بکنی، ناقص العقلی زن، بیخردی زن، فریب خوردگی و مستعد فریب خوردن زن، نه همش دروغه. زن به واسطه فرایندهای مختلف اجتماعی که اون رو دور نگه داشتن از منظر عمومی، روابط اجتماعی، آرام آرام کارویژه هاش عقب ماند. مثلا در گذشته زنان رو به مدرسه نمیفرستادن. خب وقتی شما تحصیل نکنی، طبیعی که دانش شما محدود میشه، قدرت اندیشه شما محدود میشه. پس اگر به زنی نگاه بکنید که اندیشش مثلا در حوزه مسائل مختلف از یک مرد ضعیفتره، این به معنای نیست که عقل او کمتر کار میکنه، نه، به خاطر اینکه تو اون رو در اون فرایند اجتماعی شدن مشارکت ندادی، گفتی برو قرین خونت باش. وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن ایام جاهلیت الاولی. نیان تبرج نکنید، خودنمایی نکنید در مرعا و منظر عمومی، قرین خونتون باشید. خب اینو تبرج جاهلیت الاولا خودش نشان میده که زن در اون دوران قبل از اسلام میامد در امور اجتماعی دخالت میکرد. اما اسلام آمد، زن رو قرین خانه کرد، در حجاب قرار داد، یه وظایفی براش تعریف کرد. و متاسفانه بانوی مسلمان همینو باور کرده، گفته من که نمیتونم ولی فرزندم باشم، شهادت من در دادگاه طبیعیه که نیمی از مرد باشه، میراث من طبیعیه که نیمی از مرد باشه، چون خدا فرموده. در حالی که خدا فرموده مقدمه دوکساسازی است که یک ایدئولوژی میخواد یک امری رو بدیهی بدونه، طبیعی بدونه، میگه طبیعتا زن، یعنی اون نگاه اسانسیالیستی، ذاتگرایانه، که ذات زن با ذات مرد فرق میکنه. در میفرمایید دیوکسا چطور شکل میگیره؟ ما تا همین دهه‌های اخیر هم با این پدیده مواجه بودیم. یعنی اگر میرفت از مادر بزرگ‌های ما سوال میکردیم، میپذیرفتن که اونها ذاتاً از مردها عقب مانده ترن، کم عقل ترن، جسم و جانشون توانایی اداره خانه رو نداره، چه برسه کشور، چه برسه مثلا به یه شهر. به این سمت و سو نمیرفتن که اون فرایند نامطلوب اجتماعی باعث شده که این تبعیض‌ها شکل بگیره. این دوکساست. و سعی کردیم تعریف کنیم که این دوکسا با این ویژگی هایی که داره چگونه حتی در دوران مدرن داره زندگی رو شکل میده. مثلا میگه زن خوب یعنی این، مرد خوب یعنی این، اصلا خانواده مطلوب یعنی این. شما امروز ارزش های برخی کشورها رو نگاه بکنی، در قالب دوکساسازی ها داره به جامعه داده میشه.
و جامعه اونا رو پرسش نمیکنه. یعنی پذیرش اون باور یا پندار عمومی از قبل چکشکاری یا تفکر تحلیلی نیامده، تعبد آمده. همه میگن آقا شما رسانه ها رو باز کن، همه میگن این ارزش است، بنابراین ما میپذیریم. داره که همه میگن همون دوکساست. باید نگاه کنیم اون ارزش، حتی اگر همه بگن یا یک نفر بگه، از قبل اندیشه خردورزانه، استدلالی، تحلیلی قابل دفاع هست یا خیر؟ اینکه مردم فلان جا با اکثریت میگویند فلان، این دوکساسازی است. آقای رولند بارت جامعه خودش رو فرانسه رو نگاه میکنه. یه تصویری هم در هفته نامه پری مچ یا پاریس مچ، مسابقه پاریس یا ورزش پاریس، که البته در اون ریشه های مجله بود، بعدا تبدیل شد به یک امر فرهنگی، اطلاعات فرهنگی میذاشت، نمیدونم کارهای مختلف اجتماعی رو تبلیغ میکرد و اینا. آقای رولند بارت نگاه میکنه، اشاره میکنه، میگه مثلا یه تصویری از یک سرباز سیاه‌پوست فرانسوی نشان میده که داره به پرچم فرانسه احترام میذاره. آقای رولند بارت میگه این دوکساست. یعنی میخواد نشان بده که سیاه پوستانی که سالها استعمار فرانسه اونها رو به غارت برد، به استثمار کشاند، نابودشون کرده، قتل عامشون کرده، امروز میتونن بیان در ارتش فرانسه و برای همون ارتش احترام قائل بشن. آقای رولند بار، حالا میدونید اون زمان خب جنگ الجزایر و اینا هم رخ داده بود، انقلاب الجزایر رو، نمیدونم دخالت‌های فرانسه و کارهای دیگر. یعنی میخواد مجله نشان بده که دستگاه تبلیغاتی داره به نحوی حق اون رنگین پوستان رو ضایع میکنه. میگه اونا اصلا بی جهت دارن با ما میجنگن، ما که دوستشونیم. نگاه کنید به این سرباز، احترام گذاشته به پرچم ما. بنابراین اگه ما در افریقا داریم دخالت میکنیم در الجزایر و کشورهای دیگر، و حتی یک موجی هم راه افتاد در برابر این جنبه های استثمارگونه و دخالتگرایانه فرانسه. در فرانسه اختلافاتی بود بین اندیشمندان و بزرگان، روشنفکران، مورخان و ادیبان و دیگر. این مجله میخواد نشان بده که این کاذبه، اصلا سیاه‌پوستا ما رو دوست دارن، عاشق ما، به پرچم ما احترام میذارن، عضو ارتش ما میشن. یعنی شما همون ارتشی رو که داری میگی داره میره جای دیگر رو تسخیر میکنه، آدم میکشه، این سیاه‌پوستا عضو همون ارتشه با لباس یونیفرم ارتش فرانسه. حالا برگردیم به دوران خودمون، همین الان که داریم صحبت میکنیم. به قدری دوکساسازی ها شکل گرفته که ما فکر کنیم مثلا ارتش ایران از زمان کوروش تا همین دوران اخیر هر کجا رفته برای آزادی ملت ها رفته. یعنی کوروش رفته بابلی ها رو آزاد کرده، لیدیایی ها رو آزاد کرده، یونانی ها رو آزاد کرده، رفته مادها و دیگران رو، همشون تحت ظلم بودن. یه دفعه کوروش از انشان به این فکر افتاد که خب من این پارسی ها رو ردیف کنم، بریم به مادها رو بگیریم و کشورهای دیگر رو بگیریم، همه رو آزاد بکنیم. بعد ما باور کردیم. یعنی اون نظم میلیتاریستی دوران هخامنشی که پایش بر استثمار مردم، کشتار مردم، غارت اموال مردم بوده، تبدیل میشه به ارتش رهایی بخش. تمام نظامهای امپریالیستی با همین دوکساها ذهن مردم رو منحرف میکنه. ما آزادی بخشیم، ما میخوایم بریم مردم جهان رو آزاد کنیم. تو رسانه هاشون همینا رو میگن، همین بحث ها و برنامه ها رو مطرح میکنن. ارتش نادرشاه
حمله کرد به هندوستان، رفتیم مردم هندو آزاد کنیم. سپاه اسلام حمله کرد به ایران. میگی چرا حمله کردی؟ میگه میدونی اونا تحت استبداد بودن، شاهان ساسانی ظلم میکردن، بنابراین ما حمله کردیم اونا رو آزاد کردیم. مردم انگلستان میگه آقا چرا حمله کردی به هند، به جای دیگه؟ آقا اینا ملت وحشی بودن، بدبخت بودن، ضعیف بودن، ما رفتیم اونا رو آزاد کردیم. اما حقیقت جریان رو نمیگن. یعنی غارت اموال مردم اونو نمیگن. به بردگی و استضعاف کشاندن مردم اونا رو نمیگن. و این رسانه ها به قدری بر ذهن ما مستولی میشن، ما باور میکنیم، بدیهی میدونیم، میگیم ارتش ما ارتش آزادی بخشه. از پسرمون میخوایم برو به هند آسیایی مثلا حمله کن، اونا رو آزاد کن پسرم. از شمال اروپا ما بریم در هندوستان، بریم در افریقا، بریم در هر کشور دیگری. اینطوری ذهن مردم رو فریب میدن، در خدمت خدا، در خدمت خلق، در خدمت فلان. بعد نگاه میکنیم میبینی اصل جریان غارت اموال مردمه، تسلط بر اقوام دیگره، ملیت های دیگره. اینا دوکساه. اگر میخواید بدونید کار دوکسه ها چگونه است، این گونه است. الان شما برید نگاه بکنید رسانه ایران اینترنشنال، درسته؟ کارش چیه به نظر شما؟ اومده اخبار واقعی رو به شما بگه؟ نه، او در خدمت جنگ نرم یک دولتی است به نام اسرائیل. میخواد اسرائیل رو نجات بخش معرفی بکنه. آقا اسرائیل اومده ما رو نجات بده ها. میدونی نتانیاهو صبح تا شب نشسته فکر میکنه که مردم 2500 سال قبل یک شخصی ما رو نجات داد، حالا ما بریم اونا رو نجات بدیم. و این رسانه از طریق همین مثلا کارشناسانش این دوکسا رو میسازه، پندار عمومی رو میسازه، اونو بدیهی نشون میده. یه ایدئولوژی ما داریم در ایران، جمهوری اسلامی، اون هم دوکساشو میسازه. میگه دنیا رو دیدید، همه دشمن ما. تو کاخ سفید از صبح به علت طلوع میشینن تا آخر شب جلسه میذارن که ایران رو چطور نابود کنیم. تمام جهان با ما دشمنه. این دوکساه و مردم باور میکنن، میگن بله همه دنیا نشستن توطئه میکنن برای ما ایرانیا. میدونی چرا؟ چون ما نفت داریم. بعد میگه خب برای بقیه کشورها چرا این کارو نمیکنن؟ نه اینکه نکنن ها، اما از طریق دوکسه ها این کار رو پیش میبرن. یعنی یه جنبه هایی وجود داره، دستگاه تبلیغاتی اون رو برجسته میکنه. یعنی از اون بنیان اون رو منحرف میکنه، میبره به یک سمت دیگری. همه جهان نشستن دارن توطئه میکنن. بعد این تبدیل میشه به پندار عمومی، باور عمومی. و وقتی یه کارشناسی بیاد بگه نه اینطوری نیستا، سیاست بین الملل، روابط بین الملل و سیاست خارجی یک نوع قواعدی داره، اصولی داره، شما اگه رعایت بکنی کسی با شما کاری نداره. برو با دنیا کار کن، حسن نیت داشته باش، کسی با تو کاری نداره. اما اون رسانه حکومتی میخواد دوکسا بسازه، بنابراین مردم رو به سمتی میبره که باور کنن جهان در حال توطئه بر علیه است. از این طرفم رسانه های دوکسا ساز داریم که ایران اینترنشنال یه نمونه شاخص و بارزشه. ولی یه عده فکر کنم کارشناس نشستن اونجا، البته کارشناسن اما در جهت منفی، یعنی در جهت دوکسا سازی، نه به معنای کسی که مسئولیت رسانه رو بفهمه، تحلیلگر واقعی باشه. نه، اون نشسته اونجا موجه کنه حمله اسرائیل به ایران رو، حمله امریکا به ایران رو موجه کنه. آقا نتانیاهو رو دیدی؟ بهتر از ما مردم ایران رو میشناسه. آره.
بنابراین فکر نکنید اسرائیلی ها آمدن که مثلا به دنبال منافع ملیشونن. نه، اونا ما رو نجات بدن. ما باور میکنیم. مثلا شما همین رسانه، همین ایران اینترنشنال، نمیدونم بی بی سی، همه اینا رو به نگاه بکنید. اینا برای چی تأسیس شدن؟ مثلا شما سوال کردید؟ فکر کردید مثلا دولتی، حالا عربستان سعودی، اسرائیل، هر کسی برگشته یه فکری کرده، گفته ببین این مردم ایران دسترسی که به اخبار ندارن، اخبار واقعی. در نتیجه ما بیایم سالی نمیدونم 300 400 میلیون دلار پول هزینه بکنیم از جیب مالیات دهندمون که مردم ایران مثلا اخبار درست رو بفهمن. شما فکر اینجوریه؟ باید به حماقت اون افراد ایمان آورد، معتقد شد، باور پیدا کرد. اگر اینجوری فکر میکنید، رسانه‌ای که هنوز معلوم نیست بودجه‌اش از کی میده. اون چند صد میلیون دلار رو اینها نمیان از جیب مالیات دهندشون بدون منفعت در طبق اخلاص بذارن برای مردم ایران. نه، برای همینی که ریشه هاشون معلوم نیست کجاست. ما برای دوکساسازی به کار میاد. آقای چیشی زاده میاد و اون آقای نمیدونم چیشی ویسی میاد و میشینن اون مزخرفاتی میگن. دیدیدم غالبا هم با هیچ کس نه مناظره میکنن نه حرف و حدیثی، هیچی، فقط متکلم وحده اونجا میشینیم نشون میدیم که اسرائیل چقدر خوب است. حالا من اینایی که عرض میکنم، آقای رولند بارت تعبیر جالبی داره، میگه اصلا کار روشنفکر، کار نخبه اینه که این دوکسه ها رو مشخص کنه که چطور دارن به دروغ پدیده هایی رو در امروز بدیهی سازی میکنن، طبیعی سازی میکنن، اسطوره سازی میکنن. این رسانه‌ها کارشون همینه. متاسفانه یک عده از کارشناسان موجه هم به دلایل مختلفی، حالا دیده شدن هر مصاحبه هم خب یه چند صد دلاری هم پول میدن دیگه، به هر حال 10 دقیقه 20 دقیقه که میرید شماره حساب شما رو دارن، یه 100 یورو 200 یورو به شما هم پول میدن. بعد میرید اونجا صحبت میکنید. خب طبیعیه دیگه، همون پول اولی هم که میدونید به شما میدن زبانتون میگیره. آنقدر هم که وجاهت بعضی از دوستان متاسفانه ندارن خودشون شبکه داشته باشن، کانال داشته باشن، یه 10,000 نفر اونا رو ببینن. اینقدر هم وجاهت ندارن. از اون طریق میخوایم بریم ما رو ببینن، مثل که بازار فاحشه ها باشه. حالا مرد و زن فرقم نمیکنه، کسی منو نمیبینه برم اونجا این کارا رو بکنه. یا بازار دزدا باشه، من برم بدزدم. بازار دروغگوها باشه، من برم دروغ بگم که مردم فقط منو ببینید. این دریوزگی، حالا اینا داخل پرانتز عرض میکنم، یکی از شاخصه های فرهنگ جامعه ما شده دیگه، در امر سیاسی، در امر نخبگانی، و اینکه به اندازه به گردن مردم بندازیم. این فرافکنیه. دریوزگی یعنی که شما گدایی چیزی رو بکنی از دیگر. آقا سیاسی ما دریوزه است. CIA یه پولی ماهانه به من بده، مثل رضا پهلوی 150,000 دلار پول میگرفت، بلند میشد با اون امیرستان افشار و نمیدونم آقای احمدعلی مسعود انصاری نامه نوشتن دیگه، بریم از عربستان از فلان ملک پول بگیریم، بریم در مراکش از فلان سلطان پول بگیریم، بریم در فلان جا از فلانی پول بگیریم. این دریوزگیه. این سیاسیون ما، حالا نه همشون، یه عده اینجوریه، شاخصاشون دونه درشتاشون. قرارداد ببندیم، خانم فلانی هستم فعال حقوق زنان در رسانه فلان، یه پروژه تعریف میکنم، آقا نمیدونم چهارشنبه مشکی و نمیدونم سه شنبه صورتی و اینا، یه پولی به ما بدید. رسانه ها، صاحب رسانه چیکار میکنه فکر کردی؟ دریوزگی افتاده. از سلطنت طلبا پول میگیرم، دیگران صحبت نکن. اون یکی میره نمیدونم از
فلانی پول میگیره، اون یکی صحبت نه. شما رسانه‌های ما رو نگاه بکنید، چند تا رسانه آزاد و مستقل میشناسید؟ خیلی کم. غالبا هم به کمک‌های مردمی متکی‌اند، مردم هم که متاسفانه وارد این فضاها نمیشن. یک طرف هم میگه بابا این مردم آمادگیشو ندارن دیگه، بذاریم بریم دنبال زندگیمون. تو ایران هستیم، بریم سلامت باشیم. من برم زندان و شکنجه بشم و هزار جور مشکل برام پیش بیاد که چی بشه؟ یا در اروپا و خارج از کشور بریم تفریحمون رو بکنیم، بریم بیرون بگردیم، لذت ببریم از این طبیعت، از این فرهنگ، از این مردم. چیکار داریم تو ایران؟ چه خبر؟ اما نه، عربستان پول میده، من تلویزیون میذارم، اون یکی پول میده، من تلویزیون میذارم. شما برید نگاه کنید کی بودن اصلا الان اومدن مثلا رسانه دارن، کی بودن، سابقه شون چیه، در کدوم بخش اینا کار کردن، حقوقشون از کجا میگیرن؟ بعد شما فکر کردی عربستان و اسرائیل پول میدن، بعد اینا میان مستقل سیاست اسرائیل رو نقد میکنن؟ نخبگان، حالا بگیم اجتماعی، سیاسی، اقتصادی مونم، برای دیده شدن فلان تلویزیون منو دعوت بکنه، برم اونجا 10 دقیقه صحبت میکنم، یه چند صد دلار به من بدن. اما بهش بگو عمو جان خودت یه تلویزیونی، همین دریچه‌های کوچیکی که ما داریم راه بنداز ببینم چقدر میان میبیننت، اون درسته. نیاز نیست یکی دیگه دستتو بگیره ویلچرت بشه، عصای زیر دستت بشه تو رو به جایی ببره. تو اگه چیزی داشته باشی از رسانه خودت اون علم و دانش رو منتقل میکنی، وگرنه تو 10 دقیقه چی مثلا به مردم ارائه میکنی؟ من سلیمانی میخوام در مورد بارت صحبت کنم، فقط در مورد پدیده دوکساش 5 جلسه نیاز دارم، تعریفش کنم، تبیینش کنم، مصادیقش رو ذکر کنم. تو 10 دقیقه چی به مردم میدی جز تبلیغات دیگه، جز مزخرفات دیگه؟ خب اون رسانه میاد بودجهشو میده، پولش رو میده، اونا براش همون چیزایی رو که دوست دارن میگن و اگه هم دوست ندارن سکوت میکنن، چون میدونن سری بعد زنگ نمیزنه اون بابای مسئوله دیگه. به سلیمانی زنگ نزنی، یا دیدی جلسه قبل چیکار کرد؟ آره، نمیان به تو بگن چی بگو چی نگو، اما خودت یاد میگیری که چی بگی چی نگی. این بعد از این دوستان ما داریم متاسفانه. من نمیدونم مردم رو احمق فرض میکنه، حداقل ما رو اینجوری فرض نکنید، ما که تو این رسانه ها بودیم دیگه صبح تا شب. میگن آقا اونا نمیگن که من چی بگم چی نگم. بله درست، اونا نمیگن چی بگو چی نگو، اما غیر مستقیم به تو یاد میدن چی بگی چی نگی. وسط برنامه اگر بخوای یه موضوع خاصی مطرح کنی، بلا فاصله مجریش آقای نمیدونم چیشی آزاد میاد وسط، میگه آقا با این موضوع بحث ما نیست، میشه بریم سر یه موضوع دیگری. حالا اگر زبانت تند بود گفتی آخرین بارت، اولین بار آخرین بارت، بعد با خودت میشینی فکر میکنی ای بابا این رسانه که به من زنگ نمیزنه، یه تو این اوضاع و احوال یه چند صد یورو این به ما پول میدادن، چیکار داریم که بیایم واقعیت ها رو بگیم؟ این دریوزگی باعث میشه که این دوکساها در جامعه ما به خصوص در جامعه ایرانی خیلی شکل بگیره. حالا آقای رولند بارت داره در مورد جامعه فرانسه صحبت میکنه که اینا رخ میده در عصر مدرن، که چطور یه روزنامه، یه هفته نامه، یه مجله، یه تلویزیون اسطوره میسازه. مثلا یه کالایی فرض کن شامپو صابون ایناست، اسطوره سازیش اینه که میدونی اون کریستیانو رونالدو از این استفاده میکنه، مسی از این استفاده میکنه، فلان بوکسور از این استفاده میکنه، فلان خواننده معروف از این استفاده میکنه. این اسطوره سازی. یعنی پهلوانان گذشته چیکار میکردن؟ امروز پهلوانان دیگه مثل گذشته نیستن، فوتبالیستن، بسکتبالیستن، راننده اتومبیل رانی فرمول یک. خب اینا الان پهلوانان مثل دوران گذشته، اینا پهلوانان الان، اینا اسطوره سازی میکنن. یه زمانی رستم این کارا رو میکرد برای ما، امروز ورزشکارا این کارو میکنن. رسانه ها سعی میکنن اینا رو بدیهی نشون بدن.
بنابراین حواسمون بر سر این مسئله باشه که این دوکساها تبدیل میشن به باور عمومی و پرسشگری در موردشون دشوار میشه و وظیفه یک روشنفکر، وظیفه یک نخبه اینه که این دوکساها رو بشناسه، اونا رو به نقد بکشه، به پرسشگری بکشه و نشان بده چطور از اون اصل و مبنای خودش منحرف شده. حالا ما مصادیقش رو ذکر میکنیم، شما متوجه میشید که ما با چه فاجعه‌ای روبرویم. اما این دوکساها چه ویژگی‌هایی دارن؟ یعنی چی هن که ما بهش میگیم دوکسا؟ خیلی باورها وجود دارن در جامعه، غلطن، نادرستن اینا، اما هنوز دوکسا نیستن. اولین بچی که آقای رولند بارت بهش اشاره میکنه طبیعی بودنه. من مثال زدم، مثلا ما طبیعتا فرض کنیم زن ناقص العقله، کفار نمیفهمن، یهودیان خیرخواهن، غربی ها همه چیز دانن، نه همه دوکساست. اینو طبیعی پنداری، یعنی وقتی بری عقب میبینی نه، زن ناقص العقل نیست. اگر هم در جوامعی ضعف عقلانیت یعنی تفکر تحلیل وجود داره، به خاطر آموزش هاست. شما اگه یه مردم ببری توی جزیره‌ای بگنجونی، بعد 30 سال بیاریش توی شهر، بلد نیست چپ و راستش رو تشخیص بده، نمیدونه 2 به اضافه 2 چند میشه، نمیتونه تحلیل بکنه، نمیتونه وقایع رو بسنجه. چرا؟ چون آموزش ندیده. پس اینا طبیعی نیست، از یه جای منحرف شده. یا غربی ها عقلشون از ما خیلی بیشتر است. نه، اونا نوع زندگیشون در 2000 سال قبل هم مثل ماها بوده، تا 500 سال قبل هم مثل ماها بوده. همین غرب قرون وسطا داشت، چه جنایت های مسیحیت کرد. برید بخونید. و اخیراً یک کتابی به نام تاریخ جنایت مسیحیت از آقای کارل هاینز دشنر در حال خوندنش هستم. تاریخ جنایت مسیحیت در 10 جلد نقد کرده اساس و بنیان مسیحیت به کلیسا رو، از همون 100 تا به امروز. ببین چه جنایتایی کردن این مردان خدا. در یک توحش و بربریت زندگی میکنه. اما زمانه عوض شد به دلیل اینکه اندیشه های جدید آمد، تفکر جدید آمد، بعد ساختارها عوض شد، رفتارها تغییر کرد، ساختارها عوض شد. تاریخ گذشته غرب هم مثل ما بوده، اما از یه جایی اونا تغییر کردن. اما اگه طبیعی و اینو بدیهی بدونیم که غربی ها، میدونی دموکراسی مال غربی هاست، ما لیاقت دموکراسی رو نداریم آقا. دیگه این کارشناسان ایران اینترنشنال آقای علی حسین قاضی زاده آمده بود در همین کلاپوس، همین مزخرف رو توی توییتر مطرح کرده بود، آمده بود در کلاپوس. ما رفتیم بالا سوال کردیم ازش که شما وقتی میگی این مردم نسخه های غربی براشون چاره ساز نیست، باید بفرمایید که این انسان شرقی یه تفاوتی با انسان غربی داره. یعنی عقلش نمیرسه، به آزادی اهمیت نمیده، حق ارادی خودش رو نمیخواد اجرا کنه. چه انسانی؟ بعدش رو فهمید نه، اصلا اول باید توضیح بده اینا رو. مثل توییتر نیست که من یه چیزی بنویسم یه عده‌ای هم بهبه و چهچه کنن. من اگه میگم این طرح به درد این مردم نمیخوره، باید نشان بدم که این مردم اساساً آموزش پذیر نیستن، این مردم اساساً دموکراسی رو فهم نمیکنن، دنبال مشارکت نیستن، دنبال آزادی نیستن، به سرنوشت جامعهشون عنایت ندارن. اینا مفاهیم دیگه. بعد فهمید نه، اینجا اونجا نیست. من گفتم نه، من پرسش مطرح کردم. گفتم نه عزیز من، شما پرسش مطرح نکردی، حکم دادی. این کشورهای غربی از روز اول که دموکراسی رو شروع کردن، از ما ایرانیان الان خیلی جلوتر بودن؟ نه، اونا میزان سوادشون خیلی پایین بود، میزان وسایل رفاهی اقتصادی پایین بود. آرام آرام حرکت می‌کنه. دموکراسی رونده. مثل بچه‌ای میمونه که از 6 سالگی 7 سالگی وقتی اولیات رو میفهمه باید بفرستش مدرسه. حالا در کشورهای اروپایی از 4 سالگی هم شروع میکنن مهد کودک و مدرسه. جامعه‌ای با این حجم از باسوادی که 100 و اندی سال انقلاب مشروطه داشته، جنبش‌های مختلف داشته، رو به هیچ میگیرن. چرا؟ چون مطلوبشون اینه که یه استبداد بیاریم بالا سر این مردم بذاریم،
اون همه کار بکنه. بعد میایم میگیم این مردم لایق نیستن. همین دقیقاً مثل همون زنا، یکی برگرده بگه آقا میدونی زنای ما لیاقت ندارن، بنابراین حکومت باید مال مردا باشه. همین آخوندا همین حرفا رو میزنن دیگه. میگه مدرس چی میگفت وقتی قرار بود حق رأی به زنا بدن؟ گفت زنا نمیفهمن، ناقص العقلن، اینا در دین ما آمده که اینا ناقص العقلن. سید حسن مدرس در مجلس در برابر آقای وکیل رعایا که قرار گرفته بود گفت زنا ناقص العقلن، در شریعت ما آمده، در دین ما آمده. استناد هم میکرد با آیه قرآن الرجال قوامون علی النساء، در حالی که عقب ماندگی زنان ما به دلیل آموزشاشونه. باید شروع بکنیم، باید بیان تو عرصه اجتماعی شرکت بکنن، آرام آرام قدم بردارن رو به سمتشون. یه ده آخوندام اینجوری هست. مردم ما لیاقت دموکراسی ندارن. مردمی که 100 و اندی سال انقلاب کردن تا این مملکت از مشروطه بگیرید تا به امروز جنبش های مختلف رو در نهایت وجود یک رژیم استبدادی تو ایران اجرا کردن، اینا لیاقت دموکراسی ندارن، نمیفهمن دموکراسی چیه، نمیخوان در سرنوشتشون مشارکت بکنن. اگه مردم نمیفهمن، تشخیص نمیدن چی به چیه، اصلا برای چی براشون برنامه پخش میکنی؟ پس تو یه استبداد الان تو ایران هست دیگه. شما معتقد باشید که این مردم میفهمن؟ سید علی خامنه ای اجازه نمیده مردم مشارکت بکنن، مگه حرفتون این نیست؟ خب اگه این مقدمه شماست، چرا پس میپذیری که مردم لایق دموکراسی نیستن؟ اینه که من عرض میکنم عزیزان، تا زمانی که این سفلگان به واسطه ارتباطات مختلف تو این رسانه ها کارشناس میشن و دبیر اول و نمیدونم سردبیر و تحلیلگر و فلان میشن، بعض ما همینه. بعض ما همین کارو خفیف کردن مردم. آقا مردم که دموکراسی نمیفهمن. نه من میفهمم. بعد تا بلافاصله سوال کردی دومشو گذاشت رو کولش، فهمید که نه اینجا اونجا نیست، باید جواب بده. کار دوکسا همین طبیعیه، بدیهیه. آقا نژاد آریایی، شما یه جستجوی ساده بکنید. مزخرفترین حرفی که از نظر علمی میشه زد اینه که شما یک نژاد آریایی خالص داری، ما ایرانی‌ها آریایی هستیم. و این افتاده تو ذهن مردم، تبدیل شده به پندار عمومی که ما ایرانی‌ها آریایی هستیم. بعد از قبل اون میان اون ساختمون رو بنا میکنن، فرهنگ آریایی، زبان آریایی، نمیدونم ارزش‌های آریایی، همون چیزی که بعدا تبدیل شد به نازیسم در آلمان. حالا یکی باید پرسش کنه که آقا اصلا مگه ما نژاد آریایی داریم؟ میشه از نظر علمی من نشون بدید که شما نژاد پاک و خالص آریایی هستی؟ مشکلات بزرگ جامعه ماست، نمیخوایم مثلا در موردش فکر کنیم. من عرض کردم مثلا هویت ملی، انگار هویت ملی مثلا از کوروش تعریف کرده تا زمان یزدگرد سوم، اینا هویت ملی ما، بقیه اصلا هویت ملی ما نیستن، اینا همش رو باید بریزیم دور، اینا هویت ملی ما نیست. بعد نگاه میکنیم بگی آقا هویت یه امر سیاله، انسان 5 سال قبل با انسان امروز فرق میکنه. من تا 30 سال پیش 20 سال پیش شیعه بودم، امروز یهودی ام، فردا مسیحی ام، پس فردا آتئیستم. عقیده‌ام عوض میشه، هویتم تغییر میکنه، از یک مسلمان به یک آتئیست. هویتم تغییر میکنه، از یک مثلا آدم مجرد به متأهل، از یک آدم بیکار به یک معلم، هر چیز دیگری. ما نه، نمیخوایم اینا رو به مردم بگیم. چرا؟ چون یه هویت ملی خاص مد نظرمونه، اون یکیه درسته. درنگ کوتاه بکنیم برگردیم. داستان از اونجا شروع شد که یک کشوری بود به نام ایران که تا تاریخ به یاد داره یه نفر مستبد قلدر زوردار همه درآمدش رو میخورد و لقمه جلوی مردمش به عنوان بعداش پرت میکرد و این شاه همیشه با حمایت نمایندگان دین زمان خودش مدعی این حق از طرف خدای زمان خودش بود.
شاه‌ها و سلسله‌ها در طول زمان عوض شدن و دین‌های رنگارنگ در طول زمان اومدن و رفتن. مردم صدها و نسل در نسل زیر بار بدبختی و با کمر خم فکر می‌کردند. آروم آروم کشورهایی آزاد می‌شدند و مردم ایران می‌دیدنشون و می‌دونستند راه دیگه‌ای هم برای زندگی هست. می‌دونستند حاکمانشون ظالمن و یه جای کار خودشون و حاکمانشون اساسی میلنگه، ولی نمی‌دونستند کجا. اگه یکیشون میخوند و میگشت و جوابو پیدا میکرد، قبل دهن باز کردن توسط حاکم و روحانی زمان کشته میشد و سوابقش ناپدید میشد. اگه کسی از بیرون تلاش میکرد بهشون بگه، راه ارتباطو میبستن و با سانسور و ترور و بی‌آبرویی و آب بستن به اطلاعات صداشو خفه میکردن. تا اینکه اینترنت اومد و اطلاعات از کنترل شاه آخوندهای ایران خارج شد. مردم تو چند سال فهمیدن راه تغییر عوض کردن شاه و آخوند نیست. راهش کلاً حذف شاه و حذف دین از حکومت و به دست گرفتن قدرت به وسیله خودشونه. بهش میگفتن دموکراسی لایک. مشکل این بود که این آخوند شاه‌های آخری که هیبرید عجیب و خطرناکی بودن به این سادگی ولکن نبودن. مردم عصبانی و فقیر چیزی برای از دست دادن نداشتن، ولی هر طرف رو نگاه میکردن تا برای هماهنگی و همکاری برای مبارزه با آخوند شاه بهش بپیوندن، آخوند و شاه‌های دیگه‌ای می‌دیدند. همه باستانی، سرخ و سیاه و طلایی. همشون میخواستن بیان بشن حاکم ظالم جدید. هیچ کدوم نمیخواستن دین و شاه حذف بشه و قدرت رو بدن دست مردم. تا اینکه چند تا از این آدما که سالها میخواستن به مردم بگن کجای کارشون با حکومت میلنگه و از دست آخوندشاه‌ها بیکار شده بودند و سالهای قبل به خارج فرار کرده بودند، دور هم جمع شدند و با دوستان متخصص و همفکری که طی سالها پیدا کرده بودند گروهی ساختند به نام 25 شهریور، با این هدف که مردم با تخصصهای مختلف جذب شن و گروه بزرگتر و قوی‌تر شه و قدرت هماهنگی برای جنگیدن با آخوندشاه‌ها رو پیدا کنه و یک بار برای همیشه شاه و دین رو از بالا سرشون بذارن کنار و قدرت و حکومت هرچند با تأخیر زیاد ولی بالاخره مثل اکثر جاهای دنیا برسه دست خود مردم. در یکی از پیچ‌هایی از تاریخ ایرانمون که دوباره وجدان و وظیفه شناسی و آزادگی و لیاقت ملتمون برای آزادی و دموکراسی آزمون میشه، بالاخره میرسیم به اونجا که شما وارد این داستان میشید. ما دست همکاریمون رو به سمت شما دراز کردیم. حالا نوبت شماست که انتخاب کنید و تصمیم بگیرید که چطور و کجا دست ما رو بگیرید. اگر نمیتونید در میدان برای برانداختن دشمن ایفای نقش کنید، میتونید شریک پشت صحنه باشید. میتونید جبهه مبارزه رو تامین مالی کنید. زبان تبلیغاتی گروه مورد علاقتون باشید. نیروی انسانی تخصصی گروه‌های آزادیخواه باشید. آیا در ساختن قایق نجاتمون سهم خواهید داشت؟ آیا در نقش زدن بر بوم آینده دست شما پیدا خواهد بود؟ در مورد زبان، آقا زبان پارسی صحبت بکنیم. انگار یه زبانی وجود داره که خالص تمام کلمات و جنبه‌های مختلف زبانیش از دل یک مردم خاصی بیرون آمده، هیچ گونه وامواژه و مدخل و هیچی نداره. زبان فارسی باستان. حالا یک دیگه هم داریم دیگه، شروع میکنن حرفای مزخرف زدن، گویانه و نمیدونم این مزخرف، شوربختانه، ما گویانه به ما نمیدن،
یعنی آنقدر دیگه ابتذال در جامعه ما شکل گرفته. حالا جالب اینه که همینایی که مدعی هستن رو برگرد بگو آقا میشه به من بگی مثلا این زبانی که داری در موردش صحبت میکنی ریشش از کجا میاد، کلماتش از کجان؟ هیچی هم نمیدونه، ولی خب میدونه دیگه فارسیه خالص و ناب. و سره ای داریم که فردوسی به ما یاد داده که مثلا زبان فارسی در جنبه دینیش هم همین. از شما الان برید نگاه بکنید، من یه بار مثال زدم، انسان فطرتا خداجوست. با کی هم چه حرفی زده؟ انسان فطرتا خداجوست. میخوام بگن یعنی انسان طبیعتا میل به خدا داره، اگر شما بعدها باورت تبدیل بشه به یک خدا ناباور، در واقع بر علیه طبیعتت رفتار کردی، انحراف ایجاد کردی، چون انسان فطرتا خداجوست. یا اخلاق از دین بیرون میاد. یا تا برخی از این ادیان و مذاهب، مثلا اسلام، شما اسلام یک اندیشه است که بسیاری از موارد اون از جای دیگه گرفته شده، چفت و بست شده اسلام. یه بخشیش مربوط به عرب قبل از اسلامه که ما عرض کردیم، مثل احکام امضایی که در اسلام. یه بخشیش اندیشه های زمان خود پیامبر اسلامه که یهودیت و مسیحیت و اندیشه های زرتشتی زمان محمد. یه دم بعدها بهش اضافه شده از فلسفه یونان و چیزهای دیگر، رسیده به عصر فعلی. این اسلام. ما احکام خالص الهی داریم ما؟ نه. حتی خود نام الله رو من اشاره کردم، از عرب قبل از اسلام گرفته شد. الله خدای نادیده عرب. لات و منات و عزا رو دختران خدا میدونستن. حالا لات مثلا یه صخره بود، منات و عزا مثلا درخت بود، منات در جای دیگری در القدی در مشلل و جای دیگه بود. نمادهایی بودن براش ساخته بودن. به یه خدایی که نادیده بود یعنی الله ربطش میدادن. ما جوری ما میفهمیم که انگار اسلام یک اندیشه ناب، خالص، پاک از ذهن الله بیرون آمده، به رسول ابلاغ شده، محمد هم آمده و عیناً همونو به ما گفته و از همون زمان تا امروز هم دست نخورده مونده. یا مثلا شیعه، این شیعه‌ای که امروز میگن دین حقه، شما برید نگاه بکنید چقدر از اندیشه‌های دیگران وام گرفته، ساخته شده در ابعاد مختلفش. چه اندیشه‌های روایی، تاریخی، کلامی، سیاسی از جای دیگه وام گرفتن آوردن و این اندیشه رو ساختن. ما اون ایدئولوژی میخواد اینو ناب به ما نشون بده، طبیعی نشون بده، بدیهی نشون بده، بگه تا بوده همین بوده، اصلا تغییر نکرده، یعنی امری مصنوع نیست. آقا ما 2500 سال پادشاهی داشتیم، اصلا ایرانی خون و ذکر و فکر و هنرش با پادشاهی گره خورده، در حالی که پادشاهی خودش یه انحرافه. جوامع اولیه پادشاه ندارن، به مرور زمان یک گروه‌های قدرت میگیرن، در درون یک جامعه تبدیل میشن. مثلا شما همون مادها رو به در نظر بگیرید، مثال عرض میکنم. حالا وقتی عقب‌تر برگردید که خیلی داستان جالبتر میشه. مثال زدم، مادها پادشاه نداشتن، یا قبایل مختلفی بودن، هر کدوم یه شیخی داشتن و یه رئیسی داشتن و یه ویسی داشتن و اینا. این ویسبودان و اعضای خانواده و کسانی که حالا رؤسای قبایل بودن احساس کردن که آقا ما یک داور مرزی و طرفین میخوایم، بریم یکی رو بین خودمون انتخاب کنیم، ایشون بشه به عنوان داور ما. اومدن پیش آقای دیاکو، گفتن آقای دیاکو شما بی تشریف بیار اینجا بشو قاضی. بعد به مرور تبدیل شد به پادشاه. پس خود نظام های پادشاهی در یک دوره شکل میگیرن و بعد در یک دوره تمام میشن. اما دوکسا میخواد به ما یاد بده که ما ایرانیان هر چقدر بریم به عقب باید پادشاهی رو بپذیریم، در حالی که اقوام اولیه انسانی پادشاه نداشتن. عده‌ای بودن بر اساس نیازهای خودشون کارهای خودشون رو پیش میبردن و در نهایت به یک پدر مشترک میرسیدن، اونم که تازه دروغ، اونم که خودش دوکسای اولیه است. به عنوان نیای مشترک
میگفتن این بابامونه ما همه از اعقاب اون هستیم، از اسلاف اون هستیم، از اسلاف اونها هستیم، بعد ما هم میان، قبل ما هم بودن. همه دوکسا، در حالی که پدیده‌ها مصنوعن، ساخته میشن، در گذر زمان دگرگون میشن. چون انسان یک پدیده است که دگرگون میشه. دوران تاریخی انسان رو برید نگاه بکنید، دائم تغییر کرد. از اون عصر خرافات و اسطوره ها و الهیات آمد به عصر فلسفه، عصر اندیشه، بعد وارد عصر علم شد و انواع و اقسام تکنولوژی ها و فناوری هایی که امروز دارید میبینید. در آینده معلوم نیست چی میشه. هر کدام از این دوران سبک زندگی متفاوته، سبک سیاسی متفاوته، ساختارهای انسان برای امور اجتماعی و سیاسیش متفاوت میشه، چون جامعه متفاوت میشه. اما دوکسا سعی میکنه این پدیده رو برگردونه به دوران تاریخی اولیه، بگه از همون اول همینطوری بوده، برای عوضش نکن. زن از روز اول ناقص العقل بوده، بنابراین زن رو نیار تو اجتماع. الان وقتی میخوای زن رو بیاری اشتباه. کفار نجسن، عقل ندارن، اینا رو نمیشه امروز تساهل و تسامح و رواداری داشت. ایرانی یعنی همون فرهنگ خاص، نباید آلوده بشه به فرهنگ دیگر. چون از جهانی شدن، میخوام میزان دوگماتیک بودن بعضی از افراد رو عرض کنم. حالا برخیشون اندیشمندن ها به ظاهر، در اصل جهانی شدن که اصلا دنیا به سمتی داره میره که یک در هم تنیدگی گسترده ای از ارزش ها و ساختارها داریم. مثلا ما دیگه چیز فرهنگی نیست که خودشو محدود بکنه توی یه جامعه، بگه آقا من نه از دیگری تاثیر میپذیرم نه به دیگری تاثیر میذارم. اصلا نشدنیه. تو این فضا یه عده هستن به دنبال اینن که زبان فارسی باشه. عوض نکنیم ما همین زبان فارسی هم داریم، بریم کلمات عربیشو حذف کنیم، ترکیشو حذف کنیم، نمیدونم روسیشو حذف کنیم، انگلیسیشو حذف کنیم، بعد بریم نگاه بکنیم میاییم میبینیم 500 تا کلمه بیشتر نداری. متاسفانه بیماری‌های فرهنگی زیاده. خب من وقت برنامه‌مونم تقریبا به انتها رسید. ما سعی می‌کنیم در آینده دیگر ویژگی‌های دوکسا رو ذکر بکنیم، بعد وارد این بشیم که این دوکساها چطور ساخته میشن و به ذهن ما داده میشه، و بعد ما انسان‌هایی که اون دوکسا به عنوان پندار عمومی رو پذیرفتیم چه اندازه ساختار ذهنی معیوبی پیدا می‌کنیم که از حقیقت دور می‌افتیم، از داوری عادلانه دور می‌افتیم و بعد تبدیل میشیم به یک سوژه یا یک انسان در خدمت دوکسا، که اون دوکسا هم از توسط ایدئولوژی، دیان و از طریق همون رسانه ها و دیگران که ما بعدا عرض خواهیم کرد ساخته میشه. شناخت این پدیده ها باعث میشه که ما در اون دام ها نیفتیم. تا برنامه بعد که دوباره در خدمت شما باشیم و ادامه بدیم بحث دوکسا از مؤلفه های اندیشه های رولند بارت. امیدوارم موفق و سلامت و پیروز باشید.